با درود بر شما هموطنان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید را اجرا میکنم. امروز روز جمعه است و 29 از ماه جولای. قرار شد ما تاریخ ها رو نگوییم، اما بعضی دوستان هم میگوید بگوید. باری روزهای جمعه مدت یک ساعت نیم خدمتون هستم. میخوام خدمتون اعلام کنم به ضرس قاطع مبتنی بر قول مهندس شجره دوست گرامی که ما این برنامه جمعه رو از ساعت 9 شب به وقت لس آنجلس آوردیم به ساعت 6 بعد از ظهر، به دلیل اون که در این ساعت 9 هموطنان گرامی لس آنجلس یا مشغول صرف شام هستند یا اینکه شام رو میل فرمودن موزیک گوش میکنن و بعد تسلیم رختخواب بشوند. در نیویورک ساعت 12 شب است و همچنین است در بخش‌های شرقی کانادا. و این است که فکر کردیم که ساعت 6 بعد از ظهر وقت لس آنجلس هم زمان خوبی است برای غرب، هم برای شرق، هم برای کانادا، و بازپخش آن در ایران در واقع از نظر هموطنان بزرگوار هم خواهد گذشت. بنابراین از هفته آینده از ساعت 6 بعد از ظهر در خدمت شما خواهیم بود. اگر چنانچه مهمان لایقی پیدا کردیم مصاحبه میکنیم، وگرنه مخلص در خدمت شما هستم. این یک موضوع. مطلب دیگر این که هر موقع من میام خدمت شما خب سعی میکنیم موضوع تازه بمیام بیاوریم، عرض کنیم یا دنبالای مطالب گذشته رو بگیریم، و انتظار این هست که در واقع این فیدبک ها یعنی عکس العمل در جامعه در باب سخنها باشد. اما هر شبت که اولین این عکس العمل ها در باب اصلاح سر و وزن مخلص و این کراوات و پیراهن و کت و اینها هر شبت که بیشتر مد نظر هست و دوستان به بنده زنگ میزنن، البته به دوستان دیگر این نظرات اعلام میکنن که امروز فلانی مثلا دیدیم لاغر شده بود، یا امروز دیدیم که کت ایشون چنین بود یا کراوات اون چنان بود. باری این هم خب خودش توجه هموطنان نشون میده، بد هم نیست. هر شبت که یکی از مزیت‌های رادیو و تلویزیون این هست که در رادیو میشه بعد بدون کت شلوار کراوات اینها با زیر شلواری هم اومد در رادیو نشست صحبت کرد و هیچ کس هم شکایتی نکنه، ایرادی نگیره. خب از این بگذریم. بزرگترین شو عالم انتخابات در آمریکاست. در دنیا چنین نمایشی نیست، نمایش دموکراسی، دموکراسی در حرکت. 200 سال است که این انقلاب آمریکا هر 4 یک بار بدون آتش زدن لاستیک و سرقت بانک ها و ناگهان بیرون آمدن یک سر و کله از زیر زمین که با همه آدم ها فرق می کند اتفاق نیفتاده است. در واقع احزاب هستند، احزاب نمایندگان دارند، هر شبت که و یک فرایند طولانی بیش از 1 شاید 2 این فرایند طول می کشد، در حالی که وقتی به 2 رسیدیم اون رئیس جمهور جدید هنوز زیر صندلی زیر پاش گرم نشده که انتخابات جدید مقدماتش آماده میشه. شخصیت هایی که بایستی شرکت بکنن از سوی حزب اینها نام هاشون نوشته میشه و سفرها به این ایالات مختلف آمریکا بسیار کار پرزحمت و شاقی است، این وارد این رقابت های انتخابات شدن. و همونطور که مطلع هستید عرض کنم که ما 2 در آمریکا داریم، این حزب جمهوری خواها بله و جمهوری خواهان هستند و دموکرات ها هستند، که البته نام های اینها به گونه دیگر بود که تاریخچه شما واردش نمیشم. امروز 2 مهم ریپابلیکن ها هستند یعنی جمهوری خواهان و دموکرات ها. مشهورترین شخصیت های در واقع جمهوری خواهان رونالد ریگان هست و ابراهام لینکلن، و خیلی مینازن میگن این حزب لینکلن هست، این حزب ریگان هست. و مشهورترین شخصیت های دموکرات ها البته روزولت هست، روزولت عرض کنم که تئودور روزولت که در جنگ دوم طولانی ترین ریاست جمهوری مال ایشون بوده، حدود 12
و جان اف کندی، اینها مشاهیر رؤسای جمهور هستند و اینها در واقع یک قانون خیلی جذاب و جالبی دارد این فرایند که قدم به قدم به کجا میرسد. وقتی نفر آخر معلوم شد، عرض شود که این گرد همایی برقرار میشود. گرد همایی اول امسال البته متعلق به رپابلیکن ها بود که خیلی مجلل نبود، خیلی هم بلند نبود. آقای دونالد ترامپ، عرض شود که نماینده رپابلیکن ها، میدونید که به وجه رسمی این نماینده بایستی به زبان بیاورد و بگوید که من نمایندگی شما را از طرف حزب جمهوری خواهان امشب پذیرفتم و شوری برمی‌انگیزد. این عبارت اوج همه عباراتی است که گفته می‌شود و برگزار شد. و عجب این که بسیاری از جمهوری خواهان پشتیبانی نکردند این آقای دونالد ترامپ رو و کمتر دیده شده است در تاریخ انتخابات آمریکا که کسی بدون هیچ گونه سابقه سیاسی وارد فرایند انتخابات بشود و ببرد و رقبای سیاسی کار خود رو از معرکه بیرون بکند. این آقای ترامپ ثروتمندی است، از اهل نیویورک، به ساز و به فروش است، هرگز وارد رقابت‌های سیاسی نبوده، از سیاست هم چیزی نمی‌داند. اما مردم آمریکا ناولتی پرست هستند، چیزهای جدید رو می‌پسندند، همواره جستجوگر تغییر هستند، درست برعکس ما. ما مردم مشرق زمین چون هرگز آینده درستی نداشتیم و همواره در طول تاریخ حرکات ما با ناکامی توأم بوده است، از آینده رویگردان شده ایم و همواره راجع می شویم به گذشته. اگر از ما بپرسن آقا بزرگترین رجال ایران کدامن، می گوییم که آقا اینها آمدند و مردند و رفتند، در آینده کسی نخواهد بود، دیگر کسی به پای اونها نخواهد رسید. هر چیز قدیم هست از نظر ما بسیار خوب است. جنس هم که میخوایم بریم بخریم میگیم آقا اون قدیمیاش خیلی خوب بود، در حالی که این آمریکایی ها درست برعکس ما هستن. به هم که میرسن میگن واتس نیو، جدید چه خبر، تازه چه خبر. هر کس هم بیاید و یک فضای تازه رو به میان بیاندازد و عرض کنم که بوی تغییری رو به مشام این مردم سخت گوش آمریکا برساند، به او گرایش پیدا میکنند، چون از دریا زدن بیزار هستند، همواره نگرش به آینده دارند. The best is yet to come. این یک زبر مثل جاری و ساری و جذابی است، یعنی بهترین ها در راهن. ما میگوییم بهترین ها بودند و رفتن و تقصیری هم نداریم، چون همه کار ما با ناکامی توأم بوده است. ما آدمایی هستیم که از کورش کبیر رسیدیم به احمدی نژاد و روحانی. خب تقصیری نداریم که فکر کنیم که بهترین ها آمدند و رفتند. از انوشیروان رسیدیم به سیدعلی خامنه ای، فرض بفرمایید، یا از شاه عباس کبیر رسیدیم به موسوی اردبیلی. این است که ما مردمی هستیم ناامید. ناامید یکی از دلایلی که گریه میکنیم برای حسین همین ناامیدی و بیچارگی و بدبختی و نکبت تاریخی است که به سر ما آمده. آمریکا اینطور نیست. باری این آقای ریگان به ساز و بفروشه، یک زبان لاتی هم داره، اصلا ادبیاتش ادبیات سیاسی نیست. یهو میگوید با مش چنان میزنم به چونت که کلت مثلا 40 دور خودش بچرخه. این که حرف سیاستمدار نیست، این که پرزیدنشال نیست، این حرف کسی نیست که میخواهد برود در اوال آفیس یا میدونم اون اتاق مشهور بیزی که مخصوص ریاست جمهوری است. اینقدر جذاب هست که وقتی یک رئیس جمهوری هم بازنشست میشود، یه اتاق این همون میسازن در کتابخانه‌ای که به نام اون رئیس جمهور ساخته میشه، این اوال آفیس رو اونجا میسازن با همون دکوراسیون کاخ سفید که این بابا که بازنشست شده به یاد روزهای قدرت بیاد بشینه روی صندلی و یادی بکند از روزگاران گذشته و اشک تحسر از دیده جاری بکند و
از اون روزی که با یک گردش قلم سرنوشت جهان رو تغییر میداد و حالا که هیچ کار است من اونجا نشسته. این زیبایی دموکراسی است. زیبایی دموکراسی آن است که قدرت رو به دست یک نفر نمیدهد، معدود هست و طول مدت قدرت یک شخص رو قانون معین میکند، یک دقیقه هم بهش فرصت نمیده. ما وضعیت ما و شیوه حکومت های ما این است که گاهی به چند نسل میرسه. یک بچه از پدر بزرگش میپرسه، میگه آقا این آقا پیره که دیروز گفت چند نفر دار بزنن، این پیره پشمالوی سفید، این از کی بوده؟ میگه بابا جون من از پدر بزرگش شنیدم این که جوان بچه که بوده مرغ و خروسا رو خفه میکرده، گربه ها رو خفه میکرده، بعد قدرت به دستش افتاده. در روزگار جوانی 500 تا سر میبریده، حالا دیگه پیر شده 10 تا آدم میکشه. ما نمیدونیم بابا چون ما دست این خسته شدیم، شبا دعا میکنیم شاید این خفه بشه، نصف شب یه دردی مرضی چیزی به جانش بیفته. و داستان ها ما داریم از اینکه خدا بزرگتر از سلطان محموده، یا که شخصی همه شب بر سن بیمار گریز چون صبح شدو بمرد و بیمار بزیست و دل خودمونو خوش کردیم به این داستان ها و حکایات و نتوانستیم ما یه سیستم عقلی انسانی دموکراسی در مملکت خودمان برپای کنیم. ما هنوز در روزگار بیعقلی و اسارت به سر میبریم. بدترین بیعقلی این هست که یک ملتی خودش رو تسلیم یک نفر بکنه و اون یک نفر بیعقل همه رو از صحنه سیاست بیرون بکند و بگوید عقل من از همه شما مجموع بالاتر و بهتر هست، من تو سر شما میزنم، حقوقتون رو میخورم و از بچه هاتون رو به قتل میرسانم، سخن بگویید زبانتون از پشت حلقتون بیرون میکشم، زندان ها رو هر روز بزرگتر می کنم، اموال شما رو به تاراج می دهم به جهت این که عقل من از همه شما بیشتره، نماینده خدا هستم، نماینده رسول هستم، فقه جعفر صادق هم زیر بغلم هست، هر کس هم حرف بزنه شکمشو پاره می کنم. این زندگی بیعقلی ماست. همینطور هم بوده. حالا اگر در یک برهه از تاریخ یک شاهنشاه عادل بوده، درود بر روان، و میتونست عادل هم نباشه. قانون و عقل بر کشور ما حاکم نبوده هموطن و نیست. امروز که روزگار یکسره جنایت و یکسره بیعقلی است. انسان تا قرن 7 بیعقل بوده، تا قرن 17 هر سرزمینی یه جعفر صادق داشته که فقه داشته، قوانین از فقه جعفر صادق محلی می آمده، یه رسولی هم داشته کتاب از آسمان آورده، هرچه در اون کتاب آسمان نوشته بوده باعث اجرا می شده، یک دیوار سیمانی دور عقل کشیده شده بود و کسی نمی توانست نور ستارگان رو ببینه. ظلمت جهل و خرافات در همه جا حاکم بود، ببیشه در اروپا حاکم بود. اما خوشبختانه اروپایی ها جمع میدن برای این کار، لازمش شجاعت و شهامت است و به کار انداختن خرد هست. اروپایی این کار کردن، عده‌ای از نردبان خرد بالا رفتن و طلوع خورشید رو دیدن و بیرون آمدن از این دنیای جهل و شروع کردن به کشف. و این بزرگترین سرمایه همه جهان هستی که بین شانه های انسان در درون این کاسه مغز جای گرفته است که اسمش عقله، مغز هست، اون رو به کار انداختن و گفتن خلاف عقل هست، خلاف خرد هست، خلاف کرامت و شرافت انسان هست که یک نفر چماق به دست بگیرد و بر سر بقیه بکوبد و بگوید من بیشتر از همه شما میدانم و هرچه من میگویم شما باید اجرا بکنید. هر کس هم جز این بکند با چوب و چماق و زندان و کشتن و شکنجه و عرض میکنم که بدبختی و گرفتاری طرف خواهد بود. لطفا این خلاف عقل است. بنابراین دنباله کار سیاسیون یونانی گرفته شد
و پالیتیکس که یک رشته مهمی بود در فلسفه، که اینا پنج رشته بودن که بارها رو باید صحبت کردم، دوباره پی گرفته شد و نظریه های مختلف به میان آمد و در این میانه لیبرالیسم آمد از برکت وجود آقای جان لاک، فیلسوف سیاسی اندیش انگلیسی، و بعد او شاگردان بسیاری در واقع تولید کرد در این مکتب خود. و این دولتی که ما به عنوان دولت آمریکا میشناسیم که مبتنی است بر تعادل قدرت ها و چکس اند بالانسز به قول خودشان، اینها از برکات اندیشه پویای جان لاک هست. مارکس پیدا شد و نظریه دیگری برای حکومت و دولت به میان انداخت که دوچار ورشکستگی شد. به هر صورت بایستن دوچار ورشکستگی شد می شد به جهت این که در اون موضوع استبداد نادیده گرفته شده بود. نمیدونم چرا این مرد بزرگ و این معلم بزرگ چنین فکر کرد که استبداد اشکالی ندارد، اگر سرمایه دار رو ما بکشیم و به قتل برسانیم این بهترین چیز است، و بعد دیکتاتوری پرولتاریا به دست بدهیم این چیز خوبی خواهد شد، در حالی که کسی اون پرولتاریایی که به تخت قدرت بنشیند که دیگر پرولتاریا نیست، این کارگر نیست، اون میشه مستبد. بنابراین این یکی کارش گرفت و چون با عقل موافق بود، با طبیعت انسان سازگاری داشت، انسان به طبع مالکیت رو دوست دارد، اون مالکیت رو رد میکرد، آزادی بیان رو دوست دارد، اون رد میکرد. بنابراین این چند تنی که بنیانگذاران کشور ایالات متحده آمریکا هستن، اینها سیاسی دانان اروپایی بودن، ذهنیتشون رو عرض میکنم، آدم های بزرگی بودن. و جفرسون میگوید ما، این مجموعه ما، میخواهیم یک دولت علمی در اینجا برپای کنیم که همواره پویا باشد و همواره به سمت سعادت در واقع حرکت کند، و اون اعلامیه استقلال مهمترین سندی است که در این تاریخ مملکت نوشته شده است. وضعیت ما جز این بود. در واقع ما روزگار مشروطه رو داریم و دغدغه روشنفکران، نه تنها روشنفکران، عوام مردم، که آقا ما قانون شهر نمیخواهیم، نکند شما رفته ای تهران از جانب ما در مجلس ملی که در اونجا قانون اساسی بنویسید، از این قانون عقب مونده در واقع فرومایه شهر چیزی بنویسید در این قانون اساسی. ما این رو 1400 1200 1300 سال داشتیم و این یه چیز نکبت عقب مونده است، بوی تعفن میکنه، اینو به دور بریزید، بذارید در مساجد بماند، در موزه ها. ما قانون جدید میخواهیم برای انسان، قوانین ما بایستی قوانین جدید باشد برای ایرانی که انسان مدرنی است در این قرن بیستم، نیازهاش با نیازهای اعراب 1300-1400 سال پیش فرق میکند، اونها رو به دور بریزید. ما اینجا نمیخوابیم تا ما بدانیم که شما قوانینی که در تهران دارید تصویب میکنید چیزی از جعفر صادق درش نیست. اونا هم با تلگراف، تنها وسیله تلگراف بود، خبر میدادن که آقایان مشغول هستن به تفکر، نگران نباشید، ما از این عرض میکنم که دستگاه ارتجاع دین چیزی به شما تحمیل نخواهیم کرد. اما یکی از گرفتاری های روحی ما مردم این است که پشتکار نداریم. وقتی در باب یه چیزی حرف میزنیم فکر میکنیم اون چیز عملی شده، از این قانون اساسی پشتیبانی نکردیم. مستبدین هم آمدن این قانون رو پیچیدن، پاره کردن و در لجن افکندن، گفتن قانون ما هستیم، و به این نکبتی که امروز دوچار شده ایم متاسفانه. و تازه گیر جعفر صادق که افتادیم، هیچ، گیر رضای زامن و عرض میکنم بقیه اعوان و انصار افتادیم، و خرافات هر روز این چرخه پلید نظام جمهوری اسلامی
هر روز داره خرافات تولید میکنه و ذهن و مغز این جوانان نازنین هوشیار و هوشمند ایران زمین رو آلوده میکند به این خرافات. عرض کردم تعلیم و تربیت یعنی بیرون جستن از خرافات. اگر شما به مدرسه رفتید، درجه دانشگاهی گرفتید و خرافی بودید، پیدا چیزی یاد نگرفتید. مثل شما اون مثل است که سعدی فرمود: نه معلم بود نه دانشمند، چارپایی برو کتابی چند. این رو اپیکور میگوید، فیلسوف یونانی، بنده نمیگویم، میگوید مقصود از تعلیم و تربیت و مدرسه رفتن رهایی از خرافات است. اون چه ضد عقل است، اون چه ضد استدلال های عقلی است و اون چه ضد خرد است. بله، برگردیم سر این داستان. این انتخابات، این دوره از انتخابات یکی از جالبترین دوره هاست، شگفتی هاست. در این لایقترین مرد که صاحب ذهن طلایی و قلب طلایی بود موفق نشد، آقای برنی سندرز، که به تحقیق میتوان گفت دکتر مصدق آمریکا یا گاندی هندوستان بود. بسیار شباهت داشت این مرد به گاندی و هم دکتر مصدق. و این سنت که گریه بد است و مرد گریه نمی کند و اگر مرد گریه بکند از صحنه سیاست باید بیرون برود رو، اون چکه از مردم می گریستن، از برای خود او هم می گریست. مردی این چنین در صحنه سیاست آمریکا هرگز نبوده، مثل برنی سندرز که آمد گفت آقا عادلانه نیست که 1% از جمعیت این کشور 85% ثروت رو کنترل کنه و در جیب خودش بریزه. و این رو از بن دندان میگفت و از قلب میگفت. و اساساً طبیعت سرمایه داری آمریکا بروز و ظهور مرد مثل برنی سندرز رو نمیداد، اجازه بروز چنین کسی رو نمیداد. کسی جرأت نمی کرد که بیاید و در اینجا بگوید که ما یک انقلاب سیاسی میخواهیم اینجا در واقع عمل بیاوریم و یک سوسیالیسمی که او به وضوح ازش سخن میگفت. او بسی پیشرفته تر بود از جامعه آمریکا، اما جوانان تحصیل کردگان پشتیبانی کردن از او و خانم کلینتون به شرط اون که بیاید و بسیاری از سیاست‌های آقای برنی سندرز رو در آینده به کار ببرد چنانچه رئیس جمهور شد، این است که پشتیبانی این مرد بزرگ و نازنین که یهودی هم بود. و جالب آن که در تمام طول این مدتی که مرد فعالیت می‌کرد، یک کسی نیامد، یک سفیهی بگوید آقا تو یهودی هستی یا دین تو چی هست یا نیست، مطلقاً و ابداً. این میزان درک و فهم سیاسی در مردم بزرگ آمریکا هست، حتی در فرومایه‌ترین آدمی که ممکن است که حضور داشته باشد جلسه سیاسی، هرگز دین رو چماق نمی کند به سر کسی بکوبد. آقای برنی سندرز کنار رفت و پشتیبانی خود رو تقدیم کلینتون کرد و بسیاری از طرفداران او نپذیرفتن آقای برنی ما تو رو میخواییم، ما سیاستهای تو رو میپسندیم، ما دنبال رو به تو هستیم، چون دریافتن او چگونه مردیست، هم او میگریست هم طرفدارانش. بسیار جذاب و جالب بود این داستان. خب اجازه بدید که من خواهش کنم از سپهر گرامی که یک موسیقی پخش بکنند و برگردیم خدمت شما نازنینان. هموطنان عزیز، نگاهبان برنامه‌های سرزمین جاوید شما هستید. این مجموعه فرهنگی را به طور مستمر یاری دهید. تلفن پشتیبانی
818-345-06-07. سپاسگزاریم. با درود مجدد بر شما هموطنان گرامی، متاسفم خدمت شما عرض کنم سه هنرمند تراز اول ما، آقای شجریان، استاد شجریان، آقای استاد عبدالوهاب شهیدی، استاد فرهنگ شریف، عرض کنم که دچار گرفتاری جسمانی هستن، اما جنتی در که از جنت رو به نام اون نامگذاری کردن، یعنی از اون زمان بوده، صحیح و سالم میگردن. باری باعث تأسف است هموطنان. خب برمیگردیم سر این داستان انتخابات. ما بسیار چیزها میتوانیم بیاموزیم از انتخابات آمریکا، نه ما که همه جهان، چون قدیمترین دموکراسی مقابل چشم ماست. به چه دلیل این کشور قدرت اقتصادی اول جهان هست؟ به دلیل قانونمندی است، به دلیل حاکمیت مردم است. به چه دلیل بزرگترین قدرت نظامی تاریخ هست؟ به چه دلیل هر کسی از کشور خود ناامید هست، گذرنامه زیر بغلش هست، با پتو در پشت دیوار سفارتخانه آمریکا نشستن یه ویزایی بگیرن، چون در اینجا امید هست به خاطر قانون. به معنی که شما پاتون بر خاک ایالات متحده، قانون از شما پشتیبانی میکند. یه چماقداری ننشسته اونجا بگوید اینا که رنگشون این شکلیه بیرون کنید، اونا که دینشون این شکلیه تو سرشون بزنید. این حرفا نیست. قانون حاکمیت داره و ما بایستی جستجوگر قانونمندی باشیم. قانون و تا قانون نباشد هیچ گونه پیشرفتی حاصل نیست. این زرق و برقی که بعضی دیکتاتورها میآورن به درد عمهشون میخوره یا به درد خاله. عرض کردم دیکتاتور مثل این است که یک بانوی زیبا رو به قتل برسونه، خفش بکنه، بذاره تو تابوت، بعد بنشینه قشنگ نقاشیش بکنه، بیاره به تشکیلات و آرایشش بکنه، خیلی زیبا درستش بکنه، زیباش میکنه جسمش رو، اما روح نداره. جامعه دیکتاتور زده ممکنه ساختمونای بلند داشته باشه، راه داشته باشه، تونل داشته باشه، اما روح نداره، مرده متحرکه، مرده متحرک. بله آقای سندرز به کناری رفتن و دیشب نشسته بودن و خانم کلینتون که سخنرانی کردن و اینها، نام ایشون رو آوردن و گفتن سیاست شما، سیاست ما سیاست شماست و چنین و چنان. و چون میداند که طرفداران بسیاری دارد، خانم کلینتون بدون پشتیبانی طرفداران سندرز نمیتواند برنده بشود. یک زمانی ما یک رئیس جمهور بسیار محبوب داشتیم به نام جک کندی. کندی مردی بود، کاتولیک بود، جنوبی ها او رو دوست نداشتن، اما کسی که رقیب او بود اهل جنوب بود، اهل تگزاس بود، لیندون بی جانسون. آمدن گفتن آقا شما اگه بخواهید که برنده بشوید چاره ندارید جز اینکه آقای جانسون رو بیاورید توی تیکت. یعنی چی؟ یعنی او رو به عنوان معاونت بپذیرید که رأی های جانسون رو بگیرید. و وقتی که حریف او نیکسون آمد و اینها مناظره کردند و این اولین مناظره تلویزیونی بوده، از دور نو رسانه سخنهای این دو تن پخش میشد، اونهایی که از تلویزیون دیدن، اونهایی که از رادیو دیدن، اونهایی که از رادیو شنیدن نیکسون رو پسندیدن، اونهایی که از تیوی میدیدن قامت بسیار بسیار رشید کندی رو دیدن با یک مردی که خیلی خوشمنظر نبود، اینها رأی رو به کندی دادن. اونهایی که از رادیو شنیدن به نیکسون، روی هم با 22,000 رأی تقریبا عرض کنم که کندی رو ترجیح دادن بر نیکسون. این در تلویزیون سیاه‌سفید پخش میشد، پیش از اون هم که این سنت نبود. و بعد عرض میشود که نیکسون باخت و کندی برنده شد و بعد از حدود 1,000 روز کشته شد و
جانسون، آقای لیندون جانسون که خود کارهای بسیار خوبی برای مملکت کرد و کار بد هم البته کرد. کار بدش در واقع گسترش جنگ ویتنام بود. کارهای خوبش بسیاری از کارهای اجتماعی که انجام شد که حالا وقتش نیست توضیح بدن خدمتتون، به دستور لیندون جانسون شد. مرد غولاسایی بود و دوره کندی رو به اتمام رساند. 4 سال دیگر هم دوره خودش رو به اتمام رساند و دوره بعدی اعلام کرد که من نماینده حزب خود نخواهم بود. و عرض شد که ریچارد نیکسون آمد و در دوره دوم هیچ نیازی هم نداشت. طرفدارانش حقه بازی کردن، یک ضبط صوتی گذاشتن در سرفرماندهی دموکرات ها در ساختمان واترگیت و دادگاه نیکسون رو به دادگاه فرا خواند قاضی و دو راه براش معلوم کرد: یا اون نوارها رو میآوری و در دادگاه حاضر میشوی یا استعفا. ایمپیچ شد در واقع، که این هم حالا یک داستان حقوقی خیلی مفصلی است که چگونه پرزیدنت رو میشود ایمپیچ کرد. و ایشون هم رفتن و بعد ما مناظره جیمی کارتر رو دیدیم که تازه آمده بود و آقای جرالد فورد، و همچنین مناظره جرالد فورد رو دیدیم و آقای ریگان که آمده بود از حزب جمهوری خواه، که البته فورد برنده شد و فورد باخت به جیمی کارتر. و بعد کارتر رو دوباره دیدیم با ریگان، و ریگان خیلی برجسته تر بود، سخن گرمی داشت، بهش میگفتن great communicator، یعنی کسی که میتواند ارتباطات رو خیلی خوب برقرار بکند با شنونده. و جیمی کارتر دومین رئیس جمهور یک ترمه شد و بعد از ریگان سفارش کرد که به این معاون من رأی بدهید. بوش پدر رو داشتیم که بعد آمد و مناظره کرد با آقای کلینتون و به کلینتون باخت. اون شد سومین یه ترمه. اولین یه ترمه عرض میکنم در روزگار اوائل 1930 بود و دومیش هم کارتر بود و سومیش هم آقای بوش بود، بوش پدر هم رفت که آقای کلینتون آمد و بعد دوباره ما بوش پسر رو داریم که با اعمال نفوذ پدرش در دستگاه دادگاه عالی آمریکا الگور رو محروم کردن با 5600 رأی. این داستانش خیلی مفصله. و بوش پسر ماشاءالله بدترین رئیس جمهور آمریکا تا امروز به گمان من این بوش پسر بوده، دارای هیچ نوع خردی نبود، ادوازرای بسیار بدی داشت. هر شبت که و بعد هم که هر شبت که آقای اوباما اقتصاد ورشکسته رو تحویل گرفت و رسیدیم به امروز. در هر شرایط در این دوره‌هایی که ما شاهد بودیم، دو سیاستمدار بودن، حداقل سابقه سیاسی داشتن. این بار این دو نماینده هیچ کدوم قابل اعتماد نیستن. نه خانم کلینتون قابل اعتماد است، نه آقای دونالد ترامپ. خانم کلینتون ماشاءالله هر دروغی بوده گفته، هر دروغی هم که در کتاب نبوده اون رو هم گفته. در موضوع بنغازی و عرض می شود کشته شدن اون چند تن آمریکایی و یکی از بهترین دیپلمات‌های آمریکا حقیقتاً عاشق مردم لیبی بود و گفت من می‌خوام برای مردم کاری انجام بدم، اینا کشته شدن. خانم کلینتون هم دروغ‌های در هم گفت. در موضوع ایمیل ها چندین دروغ به اف بی آی گفت و اعتماد مردم سلب شد. به این مردم آمریکا نمیشه بعد دروغ گفت. میگوین ما فراموش، میگن ما میبخشیم ولی فراموش نمی کنیم. We forgive but we don't forget. دروغ را کافیست شما یک بار به آمریکای دروغ بگید. میگن once a liar always a liar. یه بار دروغ گفتین، یه بار دروغ گفت، همیشه دروغ گفت. این است که وقتی رئیس اف بی آی آمد و گفت علنا که این خانم دروغ گفته، اعتماد خیلی از او سلب شده. و این اولین دوره است که هیچ کدام از اینها چنگی به دل نمیزنن، نه خانم کلینتون
نه آقای دونالد ترامپ. دونالد ترامپ که کلن عقیده هاش یه مش عقیده رادیکال بسیار بدی است. یعنی این آقا تاریکترین بعد شخصیت مردم آمریکا به خصوص مردمان متعصب و نادون رو برکشیده. یک لیدر بزرگ آن است که حتی اگر بین مردم جاهل هم زندگی میکند سعی کند بهترین ابعاد اونها رو در واقع به نمایش بگذارد و دورنمایی از بزرگی و بزرگواری نشان بدهد، نه اینکه مردم رو بیهوده بترساند و بعد علیه خارجی ها چنین بگوید، علیه مسلمان ها چنین بگوید. اینها چیزهایی است که منفی است در واقع. این آقا میشه بعد گفت نماینده افکار منفی مردم منفی آمریکا، آقای دونالد ترامپ. و دیروز هم بسیاری از بزرگانی که گمان میکردن، شاید این آقا گمان میکرد او رو پشتیبانی میکنن، نکردن. هر شود که یکی از همکاراش ثروتمندان نیویورک آمد و او رو بسیار بسیار کوبید. ترامپ آمده بود میگفت من دستکش هامو در آوردم، این مرتیکر من گیرش میآوردم چنان میزدمش که کلش دور گردنش بچرخه و از این حرفا. ولی خب هیتلری هم ما داشتیم که آمد و مردم دانشی آلمان رو به بیراهه برد، بدترین ابعاد روحی و فکری مردم رو برکشید و مردم آلمان برای مدت این فرزانگی هاشون رو فراموش کردن و دنبال این بابا راه افتادن. می گفتن زمانی که اوج بمباران های برلین بود با خاک یکسان شده بود، یک خانومی بچه به بغل از این خرابه به اون خرابه که این بمباران روسا اونو نکشه، می گفت به اون دوست دیگرش که اون با او فرار می کرد، گفت راست گفت فیلتر 12 سال پیش، گفت شما آلمان رو به من تحویل بدین، 12 سال دیگه کاری می کنم که آلمان رو نشناسین، الان ما دیگه نمی شناسیم اینجا کجاست. راست می گفت. این اولین دوره است که چنین احوالی است. اما خب بر روی هم عرض شود که آقای بیل کلینتون میگفت شما یکی میخرید دوتا میبرید، یعنی اگر به هیلری رای بدید دوتا رئیس جمهور استخدام میکنید. و درست میگه. خب وقتی که یک آدم مجرب دانای باهوشی مثل بیل پشت سر این خانم باشه که شوهرش باشه، البته تأثیر اندیشه ها و مشاورت ها که از بیل میاد حتما به هیلری کمک میکنه اینها. ولی باز عرض میکنم که هیچ کدام چنگی به دل اونچنان نمیزنن. خانم هیلری پول های بسیار گرفته، 155 میلیون دلار بابت چند سخنرانی گرفته. این نه ارزش سخنرانی هاش بوده، نه، این پول ها رو گرفته که بعداً کارها انجام بده حتما. و این یکی از داستان‌هایی است که آقای عرض کنم که دونالد ترامپ برکشیده و علیه او زشت‌ترین بخش‌های این انتخابات هست. چون من تردید ندارم از فردا دونالد ترامپ از یک سو، هیلری از یک سو به هم حمله ها خواهند کرد. چون تاریخ به اثبات رسونده است که اگر حریف شما به شما حمله کرد، چیزهای کثیف به شما نسبت داد، اگر شما ساکت بنشینید میبازید. کما این که وقتی آقای مایکل دوکاکس، مایکل دوکاکس اصلا اهل یونان بود، مرد بسیار خوبی بود، گاورنر ماساچوست بود، بنده به خاطر دارم هر روزش رو. این آقای جورج بوش پدر، این هم انقدر حرص داشت و آز داشت و طمع به قدرت داشت، هر دروغی میگفت، هر دروغی شما تصور فرمایید بوش پدر میفرمود. این است که آمد یک اتهامات خیلی بدی، اتهام ویلی هورتون، یادتون هست کسانی که این چیزها رو دنبال میکنن یادشون هست، به این نسبت داد و خیلی چیزهای دیگه. این بیچاره چی نگفت، چون ادب داشت و میگفت آقا ما باید پرزیدنشال عمل بکنیم و یه حرفا. نه با چسبید، اتهامات چسبید. آقای مایکل دوکاکس که بسیار جلو بود
بسیار جلو بود از بوش پدر، باخت. بنابراین همه آموختن این داستان رو که اگر حریف شما حمله کرد، شما دو برابر باید حمله کنید، اتهامات دو برابر کثیف‌تر بزنید، وگرنه باور میشیم مردم که این حرفا درسته. و تازه عرض میکنم که جنگ شروع شده و خیلی جالب هم البته هست، تحلیلگران هم در روی CNN و CNBC و نمیدونم فاکس و بقیه هم مشغولن از بام تا شام، ده ها نفر اونجا مشغول تحلیل حرفای اینا هستن. اما زیباست، شما نگاه کنید مردم در صحنه هستن، به ازای هر شاید ده نفر آدم رای دهنده یک خبرنگار نشسته و این خبرنگاران دستگاه‌های خبری دستگاه تصویری کشور هستن. هر جا یک دروغی گفته شده اینها علمش میکنن، هر جا یه جای ارتشا بوده علمش میکنن، هر خطایی بوده، خطای جنایی بوده، نمیدونم حقوقی بوده، اینها علمش میکنن، راجبش صحبت میکنن. نمیشه بعد در این مملکت چیزی رو پنهان کرد، هیچ چیزی پنهان نمیماند در دستگاه دموکراسی. اما در دستگاه استبدادی مثل خودمان 99% از جنایات پنهان میمانند، چون کسی جرأت سخن گفتن نداره. افسوس، افسوس از اون تلاشایی که اجداد ما کردن برای آزادی و دموکراسی و برای قانونمندی. وقتی آدم نگاه میکنه به این فرایند دموکراسی در آمریکا و این فرایند انتخابات، همه استعدادهای سیاسی مردم ما پایمال شده. ما میتوانستیم چه نوابقی در کار سیاست داشته باشیم. وقتی بدون فرایند دموکراسی آدمهای بزرگی مثل قوام، مثل قائم مقام، مثل دکتر مصدق و اینا داشتیم، حالا ببینید اگر که این روند سیاست به وجه دموکراتیک ادامه پیدا می کرد، از این فرایند چه رجال بزرگی در کشور ما بروز و ظهور می کرد. نشد که نشد، متاسفانه نشد برای ما. و عرض کنم که این آزادی دارای قیمتی است، دموکراسی و حقوق خود را گرفتن دارای قیمتی است، مفت و مجانی به دست نمی آید. در سینی نقره‌ای نمی‌گذارن از آسمان بیارن تحویل بدهن. تا قیمتش رو پرداخت نکنیم گرفتار فقه جعفر صادق هستیم و قوانین رسول الله، شلاق زدن و سربریدن و چشم برآوردن و مال مردم خوردن و تولید خرافات کردن و شرافت ملی رو لکه‌دار کردن و تاریخ یه مملکتی رو، تاریخ این مملکتی رو بلجن کشیدن، رجالش رو بدنام کردن و فرزندانش رو ترس زده و مطیع بارآوردن. اینا از تبعات استبداد دینی آقای علی خامنه‌ای هست و روح الله الموسوی الخمینی که اگرش گرفتار هست. هیچ دانسته نیست که از این روند و از این فرایند چه کسی سربلند بیرون بیاد و می شود کفه ترازو رو به طرف خانم کلینتون دانست، به جهت اینکه آقای دونالد ترامپ خانم ها رو رنجونده، خارجی ها 23 میلیون اسپانیش لاتینوس به قول اینجا ها در اینجا زندگی میکنن، میتونن رای بدهن. هر شبت که سیاه‌پوستان به همین وجه، خانم ها به همین ترتیب. بنابراین شانس آقای دانالی به اندازه خانم کلینتون البته نیست. این یک مختصری بود از داستان انتخابات. فکر کردم بد نیست برای شما گفته باشم. خب ما هر شبی که در خدمت شما هستیم یک قطعه ادبی میخوانیم اینجا که فراموش نکنیم بزرگان ما که بودن. ما یک بزرگی داریم به نام اسدی طوسی. اسدی طوسی همشهری فردوسی است
وقتی اسدی 3-4 سالش بوده، استاد ما شاید 70 و چند سال ازش گذشته بوده و بعد از فوت او اسدی شاعر بزرگی شده در طوس و از او خواهش کردند که مثل همشهری بزرگ دیگرش کتابی بسازد که ساخته است گرشاسنامه. و اسدی بعد از فردوسی بزرگترین حماسه سرای ایران هست. البته این کتاب در مقایسه با شاهنامه البته خیلی خرد و اندک مایه جلوه میده، اما فی حد ذاته کار بزرگی است. یکی از در واقع کارهای دیگر اسدی این بود است که مناظره ها ساخته، شب و روز عرب و عجم، عرض کنم گبر و مسلمان، اینها. اینجا من امشب عرض شد که از مناظره عرب و عجم برای شما میخوانم که میگوید در مجلسی بودیم، مجلس شراب بود، یک عربی از برتری عرب بر عجم صحبت میکرد، من او رو بیدار کردم و از برتری عجم بر عرب یعنی ایرانی میخونم خدمتتون، شاید نشنیده اید. بله. میگوید روزی من و جوقی عرب جلد و سخندان، جوق یعنی دسته، فکر میکنم سر جوخه هم از همین اومده باشه، از همین لغت جوق. روزی من و جوقی عرب جلد و سخندان بودیم به بزم مهی از می خوش و خندان. منزل بزرگی مهمان بودیم، تعداد عرب بودن. خب در اون زمان خراسان پر عرب بود دیگه، 200,000 خانواده عرب به خراسان کوچیدن و در اونجا بودن، حتما در روزگار اسدی هم بودن اونجا. انگار در بعض مهمانی یک بزرگی ما نشسته بودیم و از می شاد بودیم و چنین و چنان. ما دست طرب برده به هر دوستی و لب، خنیاگر ما دست نوا برده و دستان. بس فضل عجم وان عرب رفت به مستی، من میل عجم کردم و میل عرب ایشان. مست شدیم و چنان شد، اینا از عرب پشتیبانی میکردن، من ولی از عجم یعنی از ایرانی. آشفت یکی زن همه و گفت عجم چیز، فهر عرب را رسد ای ابله نادان، در اصل مشرف چو قریش اهل عرب راست، در بذل و تفاخر چو بنی هاشم و قطفان. نامای قبایل عرب هستن. میگن آقا شرافت و اصالت به بنی هاشمه و قطفان. چون شیبه عمران به فصاحت ز عرب بود، چون زیت و لقیت و هنری عذره و سبحان، شاعر چو ابوالشخص و جریر و متنبی، چون بهتری و دعبل و چون اهدل و حسان. این حسان شاعر دربار پیغمبر اسلام بوده، حسان. چون حج میکردن فوری میگفت تو هم حج کن که جواب بده که حجش نکنن. بله. مکار چو بن معدی و داهی چو بن العاص. این بن العاص رو ما میشناسیم، یعنی پسر عاص، عمرو بن عاص، از داهیان عرب میگه، هوشمند بوده، باهوش بوده. مکاو چو بن معدی و داهی چو بن العاص، سفتر چو علی و اسد و مره و مروان، عالم چو صحابان و گزینان پیامبر، مه چون خلفا فخر زمین و افسر ازمان. چون ما ز همه خلق به اصل و به نسب کیست، یا چون سپه ما به گه کوشش و جولان. معنیش روشنه. چون افنه و احلم سخی و جو چو حاتم، دانا چو سمیتی و خردمند چو نعمان. ما ایم قوی تر گرهی در همه سختی، ما ایم وفی تر کسی اندر همه پیمان. وفی
یعنی وفادار. ما بسیار وفاداریم، چنین و چنان هستیم. بله، در سختی ها ما بردبار هستیم. هم زر فشاننده ترن درگه مجلس، هم پای فشارنده ترن درگه میدان. نه هست شما کس به نگه داشتن حق، نه نیست شما کس به لطف کردن مهمان. میگه در مهمان نوازی هم ما بی نظیر هستیم، در مجلس هم احسان میکنیم و چنین و چنان میکنیم. بله، رم هزبر ما خیزد خطی قوی عقد یا قوی عقد، هم تیغ یمانی که برد ردل سندان. خب نیزه خطی عرض میکنم که در بحرین ساخته میشد، خیلی معروف بود. قوی عقد نیزه بند بنده، میگه دارای بند محکم هست. مشهور بودن اعراب به این نیزه، حتی فردوسی عربستان رو دشت سواران نیزه گذار خوانده است. سواران نیزه گذار، بله. تازی فرسانی، یعنی اسبای عربی، تازی فرسانی همه چون باد به تازش، اصلی شترانی همه چون کوه به کوهان. از مردی ما کوشش ما در طلب رزق، با نیزه خطی بود و خنجر و خفتان. اینجا اصل قضیه رو گفته، میگه ما دنبال رزق میریم، به ضرب شمشیر و خنجر و گوز و زور میریم، شکممون رو سیر میکنیم، خلاصه یعنی غارت میکنیم. یه بار دیگه میکنم، از مردی ما کوشش ما در طلب رزق، با نیزه خطی بود و خنجر و خفتان. خفتان یعنی زره. و از رزق شما را ز پی گریه همه کار، با لبس مرقع بود و رکبه و انبان. میگه شما دنبال رزق میرین، لباس پاره پوره میپوشین، دائم دارین گریه میکنین، یه همونه بر میدارید و لباس پاره با گریه تحقیر میکنه ایرانی ها رو. گور نبیان است زیارتگه ما را، آتشکده گبر شما را و ستودان. دفن نبی الخیر به فرخ زمی ماست. یه گور پیغمبر، زمی یعنی زمین، گور پیغمبر در خاک ماست، داره افتخار میکنه. دفن نبی الخیر به فرخ زمی ماست، وان همه یاران که بودند افسر ادیان. هم مکه که وادی حج است و چه زمزم، هم کعبه که قبله همه دینور ز مسلمان. هم از گروه ماست محمد نبی حق، هم از سخن ماست به خلق آمد قرآن. انسان مه هر جانور از لفظ لسان است، انسان مه هر جانور یعنی برتر از لفظ لسان است، و از ما به لسان نیست کسی بهتر از انسان. خلاصه چیز است که نامش برتان نیست یکی بیش، ون را بر ما نام بود 300 الوان. برهان من افعال عرب چند نمودم، بن ما تو برهانی از افعال عجم هان. این آقا که طرفدار اعراب بود داستانشو گفت، فخرشو گفت، ایناشو گفت. حالا نوبت میرسه به اسدی طرفداری کنه از فضیلت عجم بر عرب. شما میدونید شعوبیه از این طریق به وجود آمد، چون اعراب در روزگار بنی امیه در واقع معتقد به برتری عجم بر عرب بودن و غیر عرب رو موالی و نوکر میگفتن. حالا جواب میده. گفتم چو دیوانه بسی گفتی، یا اکنون پاسخ شنو ای بوده چو دیوانه بیابان. ای وز چه کنی اهل گران ما عجم را، جو جو چه برید شما خود گله قر شتربان. شه زهل عجم بود چو کیومرس و چو هوشنگ، چون جم که دد و دیو و پری بودش فرمان. چون شاه فریدون و چو کیخسرو و کاووس، چون نرسی و بهرام و چو پرویز و چو ساسان. چون کسرا کاورد بر او فخر محمد،
اینجا میگوید این اشاره است به حدیث انا ولدت فی زمن ملک العادل، یعنی من در روزگار پادشاه عادلی به دنیا آمدم. پیغمبر اسلام افتخار کرده به این داستان، منظورش کسرا انوشیروان است. چون کسرا کاورد بر او فخر محمد، چون هرمز والا که ستد باج ز خاقان، گردان چو نریمان و چو سام یل و گرشاس، چون بیژن و گیو و هنری رستم دستان، در دانش طب خبره چو ابن زکریا، محمد ابن زکریا، در دانش طب خبره چو ابن زکریا، در حکم فلک جلب چو جاماس به سخندان، شاعر چو گزین رودکی آن کش بود ابیا، بیش از 180,000 از در دیوان این کتاب، چون عنصری و اسجدی و شهره کسایی، وان که زبلخ و حد تو سره گنزه و گرگان، وانان که زبلخ و حد تو سره گرگان، گویی که زما بود محمد سر فخریست، لیکن بر تو هست همین لفظ تو تاوان، زن کسل محمد ز خلیل نبی آمد، و از اهل عجم هاست خلیل از بن و بنیان. خب اینجا اسدی که یک حدیثی در واقع آویخته که نسل محمد از خلیل بوده، خلیل هم ایرانی بوده، از این کار زیاد میکردن اون زمان، یعنی سلسله نجات ها میساختن و احادیث و اینها، هم ایرانی هم عربا. بله، بله، از اهل عجم خواستن از حب الکف، هست این خبر از ابن قتیبه سر فتیان، و از قول عطا ابن دباج است که عبدال بهتر ز عجم خواست شناسنده یزدان، بر پارسیان و سخنانشان همی از جل، ای باری و زندوس خدا رایش ایران، گفته است نبی به ز عرب اهل قریشان، و از اهل عجب پارسیان خسرو و دهقان، همزین همز ابن امامه خبر آمد که فرشته است در ساگه عرش به تسبیح دعاخان، گفتار همه پارسی پاک و لطیف است، بر چهر و ثنای ملک واحد منان، سلمان گزین پارسی است و به محمد اقرار نیاورد کسی پیش ز سلمان، از بحر شکم در سخن پارسی اش گفت، پیغمبر مرسل چه غمین دیدش و پژمان، در قرآن هم پارسی است این اکتور در لفظ، سجیل همین خانیش سنگ و گل است آن. یه در قرآن شما مینازی لغت پارسی بسیاره، مثلا سجیل لغت پارسیه به معنی سنگ و گله که در قرآن آمده. بله، ما شکر گوییم و شما سکر گویید، ما مش شما مس که ختن هست فراوان. یه مشک هم لغت پارسیه، ما میگیم مش، شما میگوین مسک، مسک، و از لفظ شما بیش چه باشد که زیادت، نه سون زلوا به هر کشور و بلدان، ما سون شما یک سر دانیم و شما پاک هستید، زهر سون ز ما عاجز و حیران. بله، تا الاخر که خیلی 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 جواب فارسیش بلندتره، بیشتر از دو صفحه. خواستم این رو خدمت خونده باشم که بدانید ایرانی فخر ایرانیتش رو هرگز معامله نکرد. ایرانیان هوشیوار و اصیل هرگز زانو نزدن و هویت ایرانیشون رو عوض نکردن و به هویت عربی افتخار نکردن. نمونش این قصیده اسدی طوسی و کل این کتاب به نام شاعران در اندوه ایران، که همه اینها در مدح ایران زمین است. هموطنان گرامی، 10:10 شد و در اینجا
فکر میکنم مطالب مهمی که ما میخواستیم خدمتتون بگیم تمام شد. یک کتاب فقط هست اینجا به نام کاروان اسلام از صادق هدایت. من تجسم کرده که آخوندا نشستن و گفتن برویم به فرنگ و من بخشایش رو روز چهارشنبه خوندم، بخشای مهمش باقی مانده، روز دوشنبه میخوانیم خدمتتون. یک بار دیگه اعلام میکنم حضور انور با سعادت شما هموطنان گرامی که این برنامه منتقل میشود به ساعت 6 بعد از ظهر، 6 بعد از ظهر روزهای جمعه. پس برنامه های سرزمین جاوید یکی دوشنبه است ساعت 11:30، یکی چهارشنبه است 11:30 که اولی 1:30 است، دومی 1 ساعت، یکی جمعه است ساعت 6 بعد از ظهر. با سپاس از شما بزرگواران در هر جا که هستید به شما درود میفرستم. از سپهر عزیزم سپاسگزاری میکنم که برنامه رو هدایت فنی کرد. تا برنامه دیگر درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی.